و یک خانه دیگه در ولایت زیبای پنجشیر میسازیم. دل آدم میشه که هر روز پنجشیر طبیعت یک تک عشق است. امیری صاحب نکن ما باید به جنجال نندازیم. هر میوه مزه خود، هر میوه مزه خاص خود یعنی کلش میوه است. بله که لیلا میگه من که فکر میکنم من باز میگم یک چیز دیگه هم داره. داشته باشه. محبت هم داره. او 100% است. او 100% است. او یعنی سعی که من نابلد هستم که آلمانوزی کفتیده بودم من نمیگی هم که بده. او بیدر پکه گفتم یا کپا؟ کپا. ما پکه گفتم. برای تولید انرژی و برق استفاده میشه و هم برای آب آشامیدنی تهیه میشه. تنها و تنها روی دریای پنجشیر سرمایه گذاری میشد برای برق افغانستان کفایت میکنه. یک چیز را گرفتم با خراب قوم میکنم. خراب. نه نندازه خود بگیر که بخیر باشه. تو نکن تو نکن. یک رقم اونموجه نشود که با زیب نداره. ما خودم هم از امریکا آمدیم، از واشنگتن استیت سیاتل. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان عزیز. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدید. افغانستان در هر فصل هر ولایتش زیبایی های خاص خودم داره. باشه یک چیزی بگویم، اگر مرا خدا پیسه بده 2 خانه در 2 ولایت میسازم. یک خانه میسازم در سمت شرق افغانستان یا مشرقی بگویم، یک خانه در جلال آباد و یک خانه دیگه در ولایت زیبای پنجشیر میسازم. وقتی که زمستان بود، هوا سرد بود، خنک خوردم، برم دم خانه که در جلال آباد اگر ساختم. باز وقتی که هوا زیاد گرم شد باز بیایم دیگه در پنجشیر، باز دیگه ایشه در کابل. صدقه پروردگار شوم چنان طبیعت و زیبا و قشنگ است. همین لحظه اینجا که ما ششتیم اینقدر یعنی سر روان ما تاثیر کرده که باور بکنید شما تصویرهایش همین لحظه میبینین. من یگان وقت میگن که بسیار کنده مکس کرده وقفه‌ای گپ میزنی دل ما میگیره یک رقم. اما شما اگر مایک و کامرا را بگیرین دمت یک جای بیاین باور بکنین شاید از ما کرده زیادتر شما وقفه‌ای صحبت بکنین، چون امو احساسه که برای ما رخ میده ما میخوایم در گپایم امو رو برای شما انتقال بدیم. به هر حال ما از کابل حرکت کردیم، شما تصویرها را دیدین. آمدیم به ولایت زیبای پنجشیر. اینجا پریان است، از این به اون طرفش هم مرز با بدخشان است و از این طرفش مربوط پنجشیر میشه. در این گزارش شما استاد عبدالصمد قایزاده را میشناسید، یک شخصیت بسیار خوب، یک عالم دین، یک آدم اجتماعی است. در این سفر اونا هم با ما هستند و فقط این که به کجاهای پنجشیر میریم فقط شما تصویرهای زیبا را ببینیم، لذت ببریم، کیف بکنیم که بسیار گپای مهم و اساسی و در پهلوش آنچه که فرهنگ‌های بگویم دوست داشتنی یا رسم و رواج‌های دوست داشتنی وطنی پنجشیر است، اونا را هم تصمیم دارم در گزارش برای شما به تصویر بکشم. این شما و این هم سفر ما به ولایت زیبای پنجشیر.
نوش جان. خب تشکر از اینکه با ما هستین. این می لحظه ما با جناب استاد و یک تعداد بزرگای اینمی منطقه بسیار کلان و بزرگ ولایت پنجشیر که به نام عمرز است، بسیار مقبول هم است. دو طرفه وقتی که از این موتر پایین شدیم استاد طرف ما میدید میگفت به به، ما طرف استاد میدیدم میگفتم به به. و عجب یک هوایی داره. امی هر رقم خسته و مانده و زله باشی که یک دفعه این طرف یکی که می شمال هاو دمی رخت بزنه یک دکه دیگه تر تازیت میسازه. این می رقم است. استاد پیشتر گفتم پیش از شروع هم نام خدا یک مزه کرد. اینجا بسیار گپای پخته و محکم داریم برای شما. در کابل خمار و زوبکی وقت چای هم نمیتونم استاد میگه زود برو که ناوقت نشه سرنی. مگم این تو دسترخانه را که میبینیم ورخطا میشه میرکم گپای ما یادم میره. دل آدم میشه که هر روز پنجشیر بیای. هر روز بیای و خیر باشی. تا همیال چی رقم مزه کردی؟ یک چند ثانیه از مزهت بگو که بازیش سرینی گپا بسیار گپ داریم. جناب امیر سیب عزیز و گرامی، اولا تشکر میکنیم از شما و از جمعی عزیزایی که اینجا حضور دارن، زحمت کشیدن، مهمان نوازی کردن. بسیار خوشحال هستیم که امروز در ولایت زیبای پنجشیر قرار داریم و یک نکته که در این وطن بسیار زیبا هست، در هر قسمتی وطن که سفر میکنی در هر گوشه مردم بسیار دوست داشتنی و مهمان نوازی داریم و در هر جای عرف و عنعنات خاص خود دارن، یعنی یک تنوعی بسیار زیبا است. شما مثلا وقتی در غرب افغانستان بریم یک تنوعی منحصر به اونجا رو میبینید، در شرق افغانستان تنوع دیگه است، در شمال تنوع دیگه است، در جنوب یک تنوع غذایی دیگه است. تو بگویم که هر میوه مزه خود هر میوه مزه خاص خود یعنی کلش میوه است. بله. این حالا اینجا دیگه باید از این عزیزا و بزرگوارایی که حضور دارن پرسان کنیم ما را زمین خوردن ننداز برادر، بگذار که ما چای بخوریم. حالا در کابل مرا چای نمیتونیم خودم نمیتونم. من تا میخواستم شروع کنم کمرو و مایک آوردی دیگه شما و بزرگوارا که ما مبارزه علیه نفس اماره به سو شروع است. شک استاد خیلی تو کم مزه کرده. برو باز با ما بگو که چی رقم است تا نوبت ما میرسه. بخیر باشیم. اگر یک معرفی شویم، شاید بعضی کسا از قید قلم بانه، یکی از بزرگای همی قریه کلان پنجشیر که به نام مرز است، اینمی کاکای بزرگوار از حاجی صاحب بگویم بسیار یک شخصیت اجتماعی دارن، در پالیم است. بیا یک پخته معرفی شیم، امو رقمی که معلوم میشه از امو شخصیتتان، از امی چهرهتان، بسیار آدم پخته و روز دیده هستین. زنده باشین، با عزت باشین، برادرم هستین. همین لحظه تشکری از کلتان میکنم. دمی وطن با واقعیت راستیش هم که تا می سن سال رسیدیم، نه 70 نرسیدیم، کم مونده به 70 برسیم. یعنی جوانی از این وطن زیبا یک قدم بیرون هم نرفتیم. در این وطن زیبا این که به اصطلاح این لحظه به حساب دیم برادرها همه به حساب دوستای ما و شما هستند، به حساب در کنار ما و شما هستند. این افتخارات بار اگر نصیب شود هر بار هم نمیشه. سلامتی با کلتان میخوایم، با عزت باشین. بسیار خوش هستم که در این پنجشیر زیبا شما امروز با ما در سفره دستارخان یک جای ششتیم. بسیار زیاد تشکر. یک چیزی را که به همین نام مبارکتان بگوین که باز ما بسیار گپ. نام ما عبدالمالک است. دیگه فعلا دا پالی خودتان به حساب در کنار خودتان افتخار میکنم با کلتان. با عزت باشین. اینمی فقط مسکوی گپا که از عنعنات به حساب وطنی ما و شماست، هم دستاورد شخصی ما و شماست. ما فکر میکنم از این که بهتر با عزت‌تر دستارخان افغانستان از این که خوبتر دیگه چیزی هم وجود نداره. به شک ما میایم سر از او است بود دمی پنجشیر شده. بله. همینجا زندگی. بله. همینجا پیدا شد، همینجا زندگی کردیم تا به حال. از تضاد تا به میال کمترین وقت با پایتخت ترک باشم، یکم 4 سال 5 سال دیگه در این وطن بودیم. دیگه در اینجا بودیم. یک چیز هست که امی مردم سمت شمال وقت از مخصوصا از این جاهایی که آب و هواش زیاد در دل چنگ میزنه، وقت کابل میان ما که یارم میبینم استاد میگم چقدر تر تازه هستن یا چی میکنن یا چی میخورن. آب هوا است، مسکه است،
آدم که هر صبح مسکه بخوری، قوطخی بخوری، قیماق بخوری، این روح توتا و این انسان میوه ها، این یا آب روح انسان به حساب وجود انسان زیبا میسازه این که از خود اینمی وطن سرش تولید دیگه کل گپش سر همی غذا و خوراک و اینمی گپاست دیگه همونطور است بله بله واقعیت راستش ای یکش دوم گپی که امی فرهنگ چای صبح و نان چاشتش خب باشه که باز حالا باز وجود دگه کجاست معلوم نیست که بازیش هم استاد میگه تو خیلی گپای تا بزن که من مزه کنم معمولا در چای صبح این طرف در پنشیر فرهنگ چی از زیادتر از لبنیات است زیادتر مثلا غذای تند تیز است یک کمک بگوین از یام جاتر زیباتر روغنیات همی مسائل به حساب دیگه روغنیات هستن مسکه است شیر است پنیر است قطخ است دوغ است چکه است این است که از یک شیر چند چیز جور شده نمی چهار پنج چیز کسانانی که دیگه باز بیرون از پنشیر باشند یا از غیر پنشیر باشند که بیان از این که بالاتر هیچ انتخابی نداره اونمو بیادر کدام چیز گفت باش که صداقت بیا که اینجا باز صدای تا نداشته باشیم خوب نمید این حالا بگو گفتم تو بخو نوش جان که دوایش هم از بالا سر یک گلاس دوغ بتیم انشالله به تشویش حالا اگر میشی کدام گپ شود دیگه فقط هم دوغ چاریش هم میکنه ولی و همون به چیز شد دوایش هست او دوایش دل ما جمع باش امی آب هوام دوایش است خب در این دسترخوان اول خب پروردگار را سپاسگزار هستیم بابت این نعمت‌ها و حکمت‌هایش که برای ما عطا کرده بیاییم از اینمی شروع کنیم ما اول که نوش جانت ما مزه میکنم ما اول که اینجا آوردن تا کدام پیشوری ما بانن ما گفتم که این چپاتی چه رقم است ما خو بالاتر از چپاتی به این شکل دیگه چیز ندیده بودیم این حالی که دیگه چی گپ داره شاید ایره بگوین بر ما این حال این بر ما بگوین که این چپاتی است این چی است اما تو این چپاتی اصلا از اون نامش که میگی چپاتی است آرد گندم دیگه امور رقمی که نازک شده در روی از این قطخ زیبا اما تو به حساب در لایش به حساب گرفته شده یک دقیقه صبر کو کمی قطخ زیبا چی است از چی جور میشه قطخ زیبا از ماست جور میشه خب چه رقم جور میشه ماست که بدر ما در وطن ما شیزنه میگیم در وطن ما شیزنه میگیم شیرزنه یا هم یک رقم دیگه شیرزنه شیرزنه در چی زنه میشه زنه دیگه ما تو میگم زنه دفعش همو مشکم است بازیش هم قنوات نیست یک تعداد با مشکش آشنایی دارن مشک است با مشک با همی شیرزنه با حساب همی شیره که به اصطلاح جمع میشد باز یک خورده به حساب دوغ به اصطلاح یا همو دوغ بالای شیر انداخته میشد بازی را یک چند لحظه 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت به حساب یک جای سرد میمانند بازی به حساب دمی تو اگوای زیبای پنشیر باز یک ماس جانانه میشه از این ماس باز چی جور میشه این ماس که به حساب با مشک انداختن ما زدن بعد از این به حساب میبره به حساب همین مسکه ازی همین مسکه زیبا ازی میبره بعد از مسکه دوغ ازی رو چی میگن دوغ ازی رو با سر تندور به حساب یا داشت برقیش نگویم من وطنیشه بگویم حال ما اینجا قدر به برقم دسترس نداره سر تندور از آتش میگنن دو و بدر در یک دیگه کلان مندازن سرش سرپوشش میگنن یک چند لحظه بازی گرمه این که گرم اومد بازمو ویتامین اصلی از این که به حساب اینمیال که چیز از قطخ است بازی بالا سر چیز استاد میشه سر آبش یک خورده آب هم داره سر آبش استاد میشه باز آبش در پایین میمونه همین چیز از ایران قطخ از ایران بازار آمارم در یک خلطه پاک در یک ظرف پاک به حساب جدا میکنم خشک میشه بازو رو به اصطلاح دنیمی نون گندم که به اصطلاح چپاتی و به اصطلاح یا پرکی دیگه بولانی جور کنین به شکل بولانی بسیار عالی قطخ زیبا به گفته استاد که لیلا میگه ما که فکر میکنم رفت خبر باش ما که فکر میکنم لیلا بسیار دوست داره 100% 7 خانه رستم تیر میشه که به تو یک قطخی جور میکنه ما را اونجا چای نمیتن برازی ها اینقدر کار میکنن که یک قطخی جور شود و یک قطخی چقدر جنجال داشته استاد؟ اما قدر جنجال دارد باز اما قبل ویتامین خوب دارد غذای بسیار با مزه و خوشمزه و دیگه بسیار ببینن پیش رویت است تو امیر تو بگی این بگیرین 3 نفر که یک
متوجه باشی. ای قطعه زیبای سفیدی است. تا برنامه رو خلاص کنیم اتاق هم خلاص میشه. نه انشالله نگاه که کردم نمیشه. دلم جمع است. انشالله که نمیشه. اینمی قدر جنجال را که میکشند به خاطر اینمی سفیدگه کار که میبینی اینمی قطعه است دیگه در بین است. اینمی قطعه است که برات پیشتر صحبتایش کردم. کدام نمک مرچ مساله یک سیر کم چیز نمک دیگه هم خونم داره. هیچ چیز دیگه نداره. دیگه چیز نمونده. فقط یک کم ذره نمک داره. هیچ چیز دیگه نداره. همه همه چیزش از خودش است. ما باز میگم یک چیز دیگه هم داره. داشته باشه. محبت هم داره. او 100% است. او 100% است. و خیر باشی. او 100% است. تو دیگه کردیم ما مزه کنیم. اینمی تو سه تقسیم کنی که مزه میده. اشاره امیری صاحب طرف دیگه بود گفتیم محبت هم داره، یعنی که اگر لیلا اینقدر محبت نمیداشت شما رو دوست نمیداشت این جور نمیکرد. بعضی کسا میگن که پیش از لقمه یا لقمه اول بسم الله الرحمن الرحیم گفته شود. بعضی کسا میگه در لقمه دوم سوم گفته شود. بعضی کسا فراموشش میشه یا در دل میگه امیرم یک روشن بسازین، چون در این مسائل خودم خدا بزرگ ماستین، پیش قدم هستین. اگر در ابتدای غذا هم گفته شه خوب است، اگر فراموش کردین وسط غذا هم گفته شه بازم درست است، اگر فراموش شد در آخر هم که گفته شه بازم اشکال هیچ مشکل نداره. یک گپ مرا گفتن استاد داشت دیگه اینه گفتن اشتباه کردی، یک ذره فشارم دادن، ولی دلم جمع باشه. ایرال آمدیم سر گپ لیلا. فرهنگ استاد گفت که باید در دلش نمانه، باید میگه گپ مرا پرسان نه. در هر ولایت رسم و رواج های متفاوت است. بله همونطور است. در قسمت فرهنگش، در قسمت رفتار، در قسمت غذاهایشان و خلاصه فرق میکنه. همه لباس و نمیدونم چی و چی. فرهنگ ازدواج دومی و سومی و یا دو تا لیلا و سه تا لیلا با اصطلاح استاد چرا طرف نگاه میکنه؟ خود نه سوال کل دنیا خبر یک لیلاست. خواسته ایست اتو پایتا میکشی استاد نام دو تا لیلا و سه تا لیلا میگیری بازی تو یک اشاره طرف نه استاد اول سوالا میگیری باز پایتا میکشی. منتها در این سوال کاکا زیاد نره کو گپ داره خواسته ایست گپ بازی رو میگیریم. نه خودتون خب تشکری خاص از سید خان ماما به خاطر همین دسترخوان و مهمان نوازی و لطف خوشش. بسیار عالی. اینال بر من همین یک جا اگه ما باشم همین دوستا را کلش میخواستم ما بر دریا برم. همین سید برادرم که خواهش کرد، بسیار دوستم است، واقعا دوستم است. مثلا با خود ما میفهمیم زیادترم. گفت کامیا همینجا پیش ما باشند. ما گفتم بسیار عالی است، خودت هم زیباستی، مهمانام زیباست. کل ولایت‌های ما مهمان نواز هستند. کل مردم ما خوب هستند. نه اینمی لحظه دیگه اینم مایک و شما. ولی با ما که میسر نشد تلاش میکردیم، البته راضی الان نبود. خوش بودیم، بسیار خوش هستیم. کسانانی هم که به اصطلاح همین دو مدارن یا سه مدارن، خب یک نوع به حساب توازن مهم است. او توازن چی است؟ عدالت. یعنی زندگی زیباست، زیبا باید باشه. یعنی یک آرامش خاص داره. ما اینجا یکی داریم بسیار آرامش داره، از کابل تا همینجا به خواب است. زیبا باید باشه. از یار یک قدم میگه دو، از دو قدم سه. خود چقدر زیبا خوش است. زیبایی را اگر یک به اصطلاح یکش شیر آماده کرد، یک توش قیماق آماده میده، یک توش بدرمو قطخی و بولانی را آماده میکنه، از این که دیگه زیبایی در زندگی دیگه با آدم چی میواسه. خداوند خوشبختی را تمام جوانا را نصیب بگردانه. این محفل امروزی که به اصطلاح ما و شما در سفره شدیم دیگه این را به حساب با خوشی و خوشبختی کل ما و شما تماشا. بسیار تشکر. آمدیم سر یک موضوع دیگه که استاد همینجا از موضوع لیلا سر بعض موضوعات دیگه میریم، ولی ما یک چیز دیگه را میگم. در اینجا جمعی که آقایان از اینجا یک تشویش کلان همیشه از طرف خانم‌ها همی است. باز اینجا باید گپای شما را داشته باشیم استاد. فقط خیلی کوتاه باز دیگه گپای ما خود مونده اینجا که همیشه تشویششان از همی است. این یک بحثی است که اگر بگویم خیلی ها شاید ناراحت هم شوند، باز نگوین که دمی جمع خود 6 تن و کل گپ به نفع خود خاتمه دادن. فقط یک پیام همین قسمت داشته باشه. یک شوخی است، نمیگه که
اشطور پرسان کردن که گردنت کج است. گفت کجایم راست است که گردنم کج باشه؟ در این وطن مگر کدام چیز برابر است که در این خیر مسئله از باز حالا اینجا بالاخره- خوشیشتیم امیر خواهی یک ببینید دو چیزی که در باب تعدد زوجات در قرآن گفته شده، یکی بحث عدالت، فین خفتم الا تعدلوا فواحده. اگر ترسی بود، احساسی بود که عدالت کردن نمیتوانستید، همون یک زن برای شما کفایت میکنه. و جالب است که تنها شریعت و دینی که ازدواج را منحصر به یکی کرده اسلام است. و تأکیدش هم است که در صورت وقوع ظلم، در صورت احساس شدن عدم عدالت، حق نداره طرف زواج دوم بکنه. ولی متاسفانه در جامعه ما و شما طور است که ما میبینیم بسیاری از افراد دور از جمع ما و شما و بعضی از عزیزان حتی صلاحیت یک همسرم ندارن، میبینی که 2 تا و 3 تا و 4 تا گرفته روانن و همون خاطر میبینی که در نتیجه زندگی ها تبدیل به جهنم میشه. جواب گرفتن دیگه. بله. تشکر. خود اخیر مزه کردم، بسیار زیاد مزه‌دار بود. بسیار زیاد مزه‌دار بود. صحبتام مزه‌دار است. صحبتام مزه‌دار است و هر گپ شما سه پیام داره. از شما، از استاد. اینجا استاد از این قیماق است. همین کیفیت خاص خود داره. مزه کردی؟ از همهش کردن. نه. شیر است. خب ای را باید دیگه باز کت قطخی نخوریم کت. الو. آه. کتم نون پرکی بزن. پرکیز نه. خب این طرف دیگه از این حساب کتاب که مالدار هستن، این گپا خود دیگه فکس برابر است دیگه. هر همسایت شاید اینجا 2 تا گاو و 3 تا گاو داشته باشه. که زندگی کنی یک داره خبیخی اصلا ضرور است. 2 تا و 3 تا و 4 تا هم هنوز زیباتر. خوبتر. زیباتر. یعنی داره کلگی دیگه تا باشه مول خودتان هم شاید داشته باشه. 100%. چند تا گاو داری؟ فعلا خب من یک تا دارم. یک تا داری؟ یک تا دارم. چی میته؟ همیشه که یک تا دارم، همین راستش که وطنم با شاید ما از کل دوستا که زیاد دوست داشته باشم، که ما یک ضرب المثل دیگه هم پیش خود دارم در جمع مجاهدین که به حساب در دوره جهاد دیجا بودن، خود اصلا به میگو با ما صد سیره جا میفتاد. به سیاست کاری نداره. این که ما زنده ماندیم، برادرایی که زنده ماندن، این لطف خداوند بوده سرشان. بشک. این لطف خداوند بوده. و ما یک داغ چرم در وجودم ندارم، براستی که ما بگم که شابه میگیم امیداره را به خدا سبکی که به حساب ما میبر آمدیم میرفتیم در پناهجاها، این شام پس برمیگشتیم. تو وقت هم میسر نمیشد، در وقت روسا تو وقت هم میسر نمیشه ما گردش کنیم. اکثرت بچهای بدر در دوره را میبینیم 50 4 جای 6 جای وجودش یک داغ داره. احسان پروردگار. البته لطف علا برای ما زیادتر بوده. من ندارم. قربانتان سلامت باشین، دیر سال زنده باشین. یعنی گفتم که اینمی چیزایی که هست دیگه موقع شما میته دیگه. بله همین به حساب گواد میشه به اصطلاح کو به حساب بعضیا کو میرن، به حساب بعضیا ایلاق میرن، بعضیا به اصطلاح در وطن نگاه میکنن. این شیر یک نعمت بزرگ است به اصطلاح در دسترخوان ما. از یک شیر نام خدای نمیبینی چند تا هستن، 1 و 2 و 3 و 4 قسمتش فعلا نمیشه موجود از یک شیر. از یک شیر هنوزم میگه یکش گفتم کمه. یک اوج نیستند، 4 قسمتش فعلا موجود است. پنجمش هم اون پنیر است که خودت میگی. ششمش هم شاید هم 2 باشه فعلا نیست. نه اصلا قیماق اینی بوده ما یکم آه، به نام این شما قیماق زداره. یکم چیز اوجا میخوریم نه. یعنی هم کاملا طبیعی است. مسکه. بسیار عالی، نوش جانتان. این از مسکه شما بین سلامت باشین این چیزا را که بخورین دیگه اینی هم ورقیش میشه نه. ان شاء الله. خب اگر نه با ورقیش هم دیالوگ بگیریم. آدم باشه باید همین تو خط باید بکشی. همون طرف میشه. اینجا یک ذره گرمتر است. دیالوگ همون تو تخت. همین هر رقم که باشه به ما مزه میده. نوش جانتان. این چیزا را استاد بخوری باز یک دانه بیل هم دمی سر شانه بگیری، یک چند جیب زمین هم داشته باشی که فقط پای بیل کرده بودی دیگه. ها؟ همون گپت هم زیباست. که بازی ازم شه استاد اگه کتازی قرار خلق کنی خب باز یک چیز دیگه میشه نه؟ بخیر باشه. این وطن آبش بسیار خوب است. امی آب شیر، امی شیر از اینمی هم به اصطلاح با شیرهای دیگه جای اگه بکنیم فرق داره، قبول شاید بکنیم. از آب تا پایین شیر است. استاد یاد باشه که یک 5 سیر از کلازی ببریم. و پیشتر گفته که رو بخوری آدم گنس میشینی. دفعه قبل ما آمده بودیم، یک کسی از دوستام همراه ما بودن، باز فشارش هم بالا بود و وزنش هم زیاد بود، بسیار زیاد خورده بود.
وقتی که بیرون شدیم میگفت که دنیا رو آبی میبینم. و خیر باشین. اینی هم گپای ما با بزرگای این منطقه به نمایندگیشان همراه این بزرگوار عبدالمالک جان صحبتایی داشتیم. دوست داشتنی است، قصه شیرین است، ولی دیگه جایا هم مانده که امروز میخوایم دری گزارش برای شما با تصویر بکشیم. به همون خاطر هم از کابل برآمدیم، گفتیم باش که کم شما هم فکرتان دیگه شد با دیدن گزارش شما و این خوردنی هایی را که اینجا در سر دسترخوان شما تصویرش میبینین، بدون شک هر کدامی ها به زحمت جور میشه، بسیار زیاد به زحمت. و همین شکر که همین خانما هستن، همین ها هستن که اینا مقدر زحمت اینا را میکشن، واقعا راست میگی. که باز اینا تو یک چیز دیگه جور میشه. بسیار زیاد تشکر. باز هستیم شما. اگه ما آخر یک فکایی بگویم، فکایی واره اکثرت خانما بنویا، اکثرت هم نه، کمترین است این زحمت ها را هیچ وقت نظر نمیاره، ولی بهترین زندگی همی هست. همین شکر که هست. بله، شکر که هست. جناب امیرس بیشتر گفت که شکر که هستم. خوردنش خوشش میاد، زحمتش کمک نادیده میگیره. اگر از واقعیت از ما نگذاریم، شما نه. بله بله، اگر از واقعیت نگذاریم، بسیاری از خواهرها و مادر عزیزی در داخل خانه ها کار چندین نفر بیرون انجام میدن. در حقیقت آشپزی میکنن، خانه را نظافت میکنن، کودک نگهداری میکنن، از خانه و آبرو مال و عزت خود دفاع میکنن. تمام ایزی وظایف هست نه؟ صحیح. بخیر باشین. مزه کنین که باز بخیر رونده است. من که فکر میکنم کاکا سید خانده ایجا بیا که خوبتر معلوم شوی. کاکا گلمرای بله و کاکا سید خان. از محبت کاکا میگم. صحیح جان است؟ جور باشه، زنده باشی، بخیر باشی. شما زود پیرام نمیشین ان شاء الله. این رقم سرسبزی که باشه، طبیعت باشه، صدای او بیاد گوش آدم میشه و بچه پیر. نمیشه آدم، نمیتونه نیست. السلام علیکم. شما خوب هستین؟ خیر است ان شاء الله؟ بخیر هستین؟ جان شما جور است؟ بخیر هستین؟ شما خوب هستین؟ خیر است ان شاء الله؟ بخیر است ان شاء الله؟ بخیر باشین، سلامت باشین. شکر که جور هستین. میبینیم اتان اینجا یک دقیقه ما قصه کردیم، کامرام همراه ما هست ان شاء الله. مشکل نیست داده؟ مشکلی نیست. بسیار تشکر. کجا بودین شما صاحب؟ ما کابل بودیم، همراه استاد اماهنگی داشتیم که بیایم بخیر طرف پنشیر. آمدین بچه کار تفریح دیگه. بله بخیر باش. اصل جای زمین است. اصل جای ما بله از پنشیر است، ولسوالی پریان. خواه به شک خدا. شما دیگه باز بید. از این به اون طرف متوجه باشه که میمون خود هستیم. ان شاء الله برنامه پیشتر میاد. او گپ کاس خیلی دیگه باز ان شاء الله با شما هست. حالا ما تازه اینجا معرفی شدیم دیگه. بسیار تشکر. بخیر باش. کته کاکا گلمرای و کاکا سید خان اول خیلی طبیعت خوشم آمد. اونوش یک چیز را دیدیم، بیا که بریم. هم تو قدم زدم میریم، بیا. مهربانی. مگر یک چیز است که چای بخورم. او این سعی که من نابلد هستم که آلمانوزی که افتیده بودم، من نمیگیم که بده. کلی شما مهم هستم. مگم همی سیستم بلد هستی. نام خدا تو میری یک کچ پلیچیا میگن چی میگه؟ نه سرش خبر نیست. کایلاق میره با اونجا با. حالا اگر سرش خبر باشیم که برو نمیتونیم دیگه. بیشک تسمه میگم. چقدر خوب راگک است. ای دروازه هم داره. بیشک بخواد تو پیش کنی تو. سعی کنین ای چوبش و ایش یک چیز ناچیز است، اما خاطره زیاد داره. ای فرهنگ سابق، ای دیوارکش که گلی است، اما چون به محبت ساخته شده، ای قسمش مزدار است. چی کنی جایی را که مقبول باشه محبت نباشه؟ به درد میخوره. گپم نه ما در سر یک بام بستیم، باش که حالا بگوییم که نگویم در کجا هستن ها؟ همه قسمت بشینیم. اینجا این طرف. واه اینجا که شو یک چی کنه آدم، یک از طرف شو اگه آدم اینجا خو کنه پشه مشه خود نداره. نه شو شمال میباشه، پشه مشه نیست هیچ. بیخی دیگه. شو باده داره، هیچ پشه هیچ چیزا نیست. خیلی دیگه هیچ به پشه خانم ضرورت نیست. ان شاء الله هیچ به پشه خانه ضرورت نیست. دیگر روز یک چیزی که خوبش باشه
با سعید خان کمی آدم بخوره قرار پرت خدا چند بجه روز میخیز آدم 8 بجه هفته که داغ شود اصلا دیگه هفته که گرم بیای با مجبور بیدار بخیزی دیگه بخیزی باز دیگه اما قطعی باشه و خیر باشی. در سر بام اینجا توت است. بیاییم که این کدامش پخته شده؟ یعنی کل شهر اوش هم پخته است ایش هم پخته است. اینو میجا میشینیم. خیر خب تلخان پنشیر نام داره. بله اما تو است؟ بله بله. امی از وقتی که دست چپ و راست ما شناختم که مردم از تلخان پنشیر ما قصه میکنه تعریف میکنه و اونو یک گپ دیگه هم داره نه. میگن که از این تلخان در یک کشور دیگه هم گفتن است لندن. در لندن. سر دروازه لندن همین قصه از امیرم برای ما بگو تو که من یادم رفته. ای توت وقتی که زمانی که پخته میشه باز زیر یک چادر جور میکنه ما شال میگه. این تکانده میشه باز این تو سر بام هوار میشه. این خشک میشه بازی یک رقم زمینیش که میریزه چنده میشه میزک میگن دوره. خوب شک میزک قیمت فروخته میشه. این هم از این میشه بوی خشک میشه تیرما یک چیز میشه یک هفته و دیگه هم داده میشه در منی بیلرای آینی پر میشه. تیر ما کدام ما میشه؟ همین مای قوز تقریبا مثلا میزان اقرب یا سردی بوی در بیلر پر میشه. در بیلر را پر کشد وقت سردی سرد شد چلی زمستان روزای یخ باشه بازی را آسیا میکنن. این میشه به تلخان تبدیل. یعنی به تلخان تبدیل میشه آخرین مرحله ازی باز اونموز که به تلخان تبدیل میشه. یعنی می تلخان بود که در زمان وروسام که مردم میخوردن مجاهدین دمی کوا وروسا دیده بودن گفته بودن که ولی قی مردم جنگ کده نمیشه یا سنگ میخورن. این تلخان یا توت یعنی مثلا همین خاطرهای بسیار چیزا داره که این در زمان انگلیسام که در اون زمان هم که بوده برده یعنی نمونه از ایره که سنگ ای مردم میخوره گفته ای مجاهدین افغانستان دیگه این در سر دروازه لندن هم است در اونمو جمع هم این اویزان کدگیز در اون جمع است. این توت هم مثلا به یک نوع نیست شیر توت است توت مرکلی است یعنی توت مویر کبود میگم اکثریت گلابی میگن دیگه یک رقم توتای دیگه به نام توت خدیسی تو بلند یک کم شیرینیش کم از مردمای شکر داره از اون میخوره. یعنی تو یک گپام داره یعنی مثلا این قزامت ای داره که بالاخره به تلخان میشه خاطره یعنی توت میزک میشه با این خرابای چنده میشه توت میزک با خوردن آماده هستن یگان چیزایش خرابای چنده میشه باز با توت میزکش اینمی میگن باز زمستان نه قطعی یگان چهار مغزی تو گپا قطعی چای شو باز در سر صندلی خورده میشه. گوگل مرا ولا دل مرا کنیم من میگم کمی زمستانا که میشه باز میگن نه بیا تو که یک تو چهار مغز پنشیر آوردی نه مو گپا نه تو گپام داره باز مزه میکنن همونجا قصه میکنن قصه هم همونجا میاره همون قصه رو میاره شوشینیایشان سر صندلی باز اصلا هم قصه رو تو چهار مغز میاره چهار مغز میاره باز او هم از پنشیر که باشه این تو یک گپاست توت چقدر این مزه داره چقدر شیرین هستی این توت وطن ما بسیار شیرینه براستی با واقعیت واقعا شیرین است یکی آب و هوایش هم خوب از پاک است خاک نداره خاکبات نداره اینمی هوا که نمی رقم میبینی فضلستان پروردگار پیش گفته گرفتم اینا تا پریان هم که میری میایی شاید یک روز بونی سر شام پس مثلا چاشت پیش از چاشت صبحی شو چیز نداریم تو هوا پاک صفا صدره فضل خدا اینمی تو یک گپ است نامش میوه است تو از شاخش که میگیری پاک صفا صدره است هیچ کدام خاک چیزی در چیزش نیست. شاید بعضی کسایی که شما هم یالا میبینین به این فکر هستین که چطور در یه هوای آزادی تو تازه را جبیاری خاکی مکروب نمیگیره هیچ چیز نمیگیره پاک صفا صدره است خدا هوا پاک صفا صدره است هوا آلوده نداره. این تلخانه که برادر باز در کابل میبینن میگه این چی باشه چه رقم باشه چطور باشه خو این قدر جنجال داره این است تو بسیار قویام است که اگه یک ساعت پیشتر میفهمیدیم یک تو تکازی تلخان از این پیدا میکردیم با اینجا پالی از این میموندیم با تو میفهمیدی یک کمک یک از این یک فرق کنه پیدا میکنم سرت که ببرم کابل تو نمیمونیم کاکا سعید خان چی گفتی پیدا میکنیم صحیح بخیر خب دیگه گپ نمانده باشه تو کدام سوال نداریم
نه تلخان اینی رقم دم سر بام بینم تو دم هفته که قاقش میکنه دیگه تلخان جورش میکنه. نه بخاط به آخر مرحلهش ترخان است باقی ماندهش هم کنو رقم بود با زمستان در سر صندلی قد 4 مغزی تو گپا قد چای سبز از اکثریت مردم چای سبز میخوره زیافتر دیگه اینی نوش جان میشه اون کیف قصهش هم گفتی که میاره اوش با بیخی دیگه مزه شد بخیر باشه خدا کامل نکنه. نوبت ما نرسید دوره دوم بیا. چند دوره میرسه؟ ای حالا ایواز تو کنم ماه که پیش گی میرسه. نشک دست والا. چند دوره است که تو خالی میشه پس پر میشه؟ جک. این دوره سومش است. دوره سوم؟ قربان سرت. بیشی کالا به خودتون وانا نه؟ شما نوش جان کنید ما خطای ما میشه هستم. قربان سرت بخیر باشه. تشکر. مناسب استاد بسیار دوباره فکر میکنم کدام فرق دوغ پنشیر با دیگه دوغایی که در دیگه ولایت ها جور میشه داره. این از اون آدم پرسان کنیم. فرق از جناب برادر عزیز ما از نامشان هم نمیفهمم. نام از بیادر چی؟ قند آقا جان نیازی. قند آقا جان خب یک کمک خودت باش که تصویر بیای باز بعد اینجا هم تیار است یک گلاس دیگه است. میتونی که بشینی مانده نشی. قربان سرت بخیر باشید. قند آقا جان که است یک آدم تفخوش اجتماعی نام خدا چیز پرسان نکرده من از خند نکردم میره. این تو مزه میته آدم این محبتی ها. قربان سرت یک ماندنه باشی که کلگی میبینید. بخیر باشی امیر صاحب خوش آمدید هم ساز و بزرگوار و دیگر مهمانایتان به این لب دریای ما خیلی خوش آمدید بخیر باشید. به خدا تو لب دریای ما میگن هر کس هم امی وطن ما شما افغانستان از بازی قریا و ولایتاش که آدم زندگی میکنه هر کس که نمیتو بیادرم پیش خانه خود از خود فکر کنه کلو ما یک دسی همونطور است. این چقدر خوش میگه دریای ما احساس مالکیت امیره میگه احساس مالکیت که کل ما این احساس مسئولیت پذیری و دیگه کنیم که لب دریای ما او بدار از ما هست تو نمیشه. اینمی دوغ با دیگه دوغا فکر میکنم فرق داره. در کابل یک رقم جور میکنن، در بغلان یک رقم جور میکنن، در لغمان دیگه رقم جور میکنن، در پکتیا و پکتیکا. اینا فرقش جواب ما بگو. فرق از جا امیری صاحب است که امی مواشی ما که از اینجا میچره. امی علف از اینکو فرق داره با دیگه علفا. دیگه ترکیبات از این فرق میکنه که مثلا شیر است بعد از شیر مایه میکنه میشه 400 و 500 بعد از اون شیردنای معمولی است که تا میدن شیردنه میزنن. بعد از اون باز شیردنه گلی دیگه. شیردنای گلی ها. آره شیردنای چیز برآمدنه هایدی. حالا خاینی برام در پغمان و دیدم یک کس استادم سرم با اسکلک پای خودم مون تاو داده گفتم کجا میری؟ گفت جایی نمیره جای بجای است. اون رقم برآمد. واقعا گلی جای بجای است. بخیر باشه. دیگه یک پودینه میگن یک گیاس که بدو گات میشود بادرنگ است. تند است نه؟ پودینه تند است. تیز مرچ هم است. استاد پودینه را فهمیدی چی است؟ پودینه نمون نعنای خشک است. بالا وطنی پودینه. وطنیش پودینه میگن. نعنای خشک میشه. زیاد داره نه از پودینه. یک طعم متفاوت داشت نه؟ تند هم است. تند هم است. مرچ است، پودینه است، بادرنگ است. نمک است کمی. خوش شما باشه امیر صاحب. بسیار. دیگه چی داشته باشه؟ توت است. مزه‌دار است. توت خو ما هم خشک شده اونجا یک پکه کردم. اینجا تازه هم چند پکه کردیم. مگم جالب است که توت پنشیر جان تو باش میگه یک پکه کنم. آبه در پکه گفتم یا کپا؟ کپا. ما پکه گفتم. این تو آب هوای تازه که در آدم بخوره که آدم نابلد باشه باز این گپای آدم این طرف میبره. کپا.
کپا کردیم اینا از تازهش هم کپا میکنیم ولی گپ ده ایست که هنوز هم توت پنشیر هست اگه نگفتن توت خلاص شد از طرف شمالی اوجا بین پنشیر هست زیاد از اون طرف شروع میشه و از اون طرف شمالی شروعش هم هست با خط از اون طرف میاد بالا خب آخرای توت هست آخرای توت هست مگه من هنوزم استاد مزه خود داشت مزه خود کردی بسیار بسیار امروز به قول خودت بیخی از توت خورده و دو خورده گنز شد مسک خورده شیرین آمد یا آخرایش نه خو اولش یک زرگک میگن چی از نه چی میگن شتا میگن شتا یک کمک بیجان دیگه میشه اما تو میشه تو وقتی که جام بگیره او برسه رو با جور میشه بخیر باشی اینا تو دوغ بادرنگ هم بیادر در قسمت ما امروز بود که مزه کردیم خیر ببینین کلتان این طبیعت رو شاد تصویر گرفته ببینین بازگپای دیگه هم انشاءالله ما شما داریم نوش جان تشکر از جناب رسولی صاحبم تشکر کنم در زحمت کشیدن دوستان عزیزان بخیر باشید از او کمابی که در کابل است سابق اگر در 40 متر و 60 متر در منطقه کابل او می برآمد که چا می زدن حالا شاید گپش در 100 متر هم رسیده باشه اما از این او فریمان دریای پنشیر از یک مدت به ایسو یک خبر خوش هم است که میگن همی آب دریای پنشیر و کابل واصل می سازن خدا کنه که همی زود شود انشاءالله حال من دلم است که بیشتر گفتم کاش میشد که از همیشه یک چند بشکه و بیلر می بردیم بسیار عالی داره استاد بله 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 بیا استاد دیدگاه و نظر خودت از این او چی رقم باید استفاده شود تا مفت است پیش ما میره امیری صاحب عزیز به گرامی یکی از سرمایه‌های بزرگ هر کشور آب است که هم برای زراعت استفاده میشه و هم برای تولید انرژی و برق استفاده میشه و هم برای آب آشامیدنی تهیه میشه و در کشور ما و شما ثروت خیلی زیاده ولی متاسفانه استفاده ما از این بسیار کم است یعنی شما به مسیر را که ما و شما با هم آمدیم از اول دره پنشیر تا اخیر وقتی میای من فکر میکنم اگر تنها روی دریای پنشیر سرمایه گذاری میشد برای برق افغانستان کفایت میکرد چون جاهای مختلفی داره برای ساخت سد یا بندها و همچنین برای زراعت یک ظرفیت بالایی داره که متاسفانه تا فعلا کاری نشده ولی امیدواریم از این به بعد همونطوری که شما گفتین حالا قرار این آب دریا انتقال پیدا بکنه و کابل بره و هم آب آشامیدنی مردم تامین بشه و هم برای کشت و زراعت و هم برای انرژی و برق انشالله که بتونیم از استفاده کنیم. چه خوب گپای کاملا موافق هستم کاش تو میشد گیر محکم میگرفتیم که نمیرفت مفت دقیقاً اما امکان نداره ها بدون شک همین که گفتن آب زندگی است بله آب حیات است بله بله آیت از آیات قرآن است در این مورد و جعلنا من الماء كل شيء حی هر چیزی وسیله آب زنده است و جایی که در اونجا آب باشه سرسبزی است ترابت است جای لانه پرنده ها است و کل انسان ها در محور آب جمع میشن چقدر نفر امروز تنها به پنشیر آمده در مسیر راه که ما و شما می آمدیم و اینا همه به خاطر دیدن فضا و دریا و آب و زیبایی های طبیعی میان ما کردیم استاد نه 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 اندازه خود میبرید آب از توت پنشیر گفتیم از چهارمغزش نگفتیم گفتن یک درخت است اینجا که بسیار زیاد سابقه است
استادم اونموز دمش گرفته اونموز کاکا است همه قشدین گپ میزنه این که دقیقه پای کاکا میشه بازم سلام قراریست بخیر هستین مانده نباشی کاکا صحتت خوب است جان جور است بخیر هستی قراریست استاد قصه را کردی امروز حالا کاکا قصه شیرین قصه کرد و جالبش است که در مورد این چهارمغز پرسان که از کاکا قصه ها داره گفتم پیشتر به من گفتن این درخت چهارمغز بسیار زیاد سابقه است مگم حالا خب ما نمیبینیم کدام دانه چهارمغز چشمای ما ضعیف شده چرا چشمای شما شاید ضعیف داره کوکی حال ما خو نمی تو میبینی من میبینم کوکی داره کم تو که میبینی ما نمیبینیم ما که به سن سال تو برس این بچه ها که چیمشون ضعیف است این گفت صحیح ویشک به خدا او روز یک نفر در یک جای گپ میزدم کدش خو ما را گفت همین جوان را که میبینم گفت اینم جوانی خودم بدم میایه کی آدم میایه گفت این سرم بد میخوره گفتم چرا گفت جوانی که ما داشتیم اون وقت او دیگه رقم جوانی گفت حالا جوانا حالا گفت هیچ خیر و برکت نه جوانای روغن نباتی جوانای روغن نباتی هم جیگ میگی مزه نداره مزه نیست در شیمه و قوتشان در دست پایشان یک چیزی را گرفتم با خراب قوم میکنم خراب هم میکنه خب بخیر باشیم همین نام تو هم نگفتی والا نامم خاک شاه بدل خان خاک شاه بدل خان شاه بدل خان بدل خان خاک شاه بدل خان جان خان شاه بدل خان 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 شاه بدل خان ولد محمد امام خان 4 تا میشه خان شاه بدل خان نام بده نام بابه ملا شاه بدل خان من ملا نیستم جان میگن دبل خان است دو خان است یکی در اول خان و یکی در آخر خان دبل خان بابا دکرم که بگم میگم اون تو جاست بخیر باشید تو نکنم تو نکنم هدف او بود که یعنی 2 تا خان داره یکی در اول یکی در آخر حالا باز براستی خان خونو را میگن که سرمایه دار آرگاه بارگاه دار بابا ما پدر نام میبو با ما میراسی مانده شما آدم های پخته هستید این مایی که کمره را که آوردیم به خاطر که آدم های پخته گپش پخته آلین این 4 مغز گفتن بیدر چند پشته کنه کده؟ 7 پشته 7 پشته؟ 7 پشته یک پشت چند سال است؟ یک پشت 80 است 70 است 60 است فرق میکنه؟ فرق میکنه اما 60 که حسابش کنی 7 6 42 400 سال شده 420 سال 420 سال 420 سال مردم هایی که از منطقه ما رفته کلش هر کسی که میه پرسان کرده گفته یه چی یاد ما نیست هیچ پشت ما یادش نیست خودم هم 75 هستم به 6 میرم ای نام خدا زمو دوران روغن زرد حالا هم روغن زرد است حالا میخوری؟ اما چی را میخوریم چی میگن نه روغن زغر زغر می؟ زغر هم بیشک بلا بیشک او یک چیز دیگه خدا شما را دراز بوده همین بزرگار از هیچ منطقه و از هیچ خانه و خلاصه هیچ کم نزد یا یک برکت هستن این حالا بر من بگو که از این 4 مغز خودت خود زیاد خوردی صاحب نواسه و کواسه شدی؟ صاحب نواسه و کواسه هم شدیم چند تا نواسه و کواسه داری؟ خیلی خدا یک نواسه و بچه و کواسه 30 تا شدیم 30 تا؟ 8 تا از خودم 12 تا باز از کواسه کسو میره چی میشه یادم رفته؟ اوشه گور پدرش گم میشه بزنم دارم خواه نوبت سیمت اگه شما کوشش کنید کاکا نگاه کاکا 2 لیلا داره که تو خوش او لیلا رفته یکیش رفته ای تو همزمان نیسته یعنی یکیش وفات کرده حال دیگه خانم همین خانم دومی را در چند سالگی گرفته؟
چند سال صبر دیگه در 44 و 45 فرق میکنه. این گپای ما، این سوالای من کلش یک معلومات برای ما و شما میرسانه که مثلا چی بوده، چی رقم فرهنگا بوده، چه قسم نبوده. و آمدیم سر ازی که حالا چهارمغز نمیشه یک ذره ما ببریم. چهارمغز توسا خام است. خام. من در میزان پخته میشه. چند ماه مونده به میزان؟ 4 ماه. 4 ماه. این ماه برای 4 ماه. با 4 ماه بعد خبرت میگیریم. نخواهد او خواهد مرد چایی به این 4 ماه بخوری اتمیش ما با تو خوش بری. چرا؟ نمی. حالا خب باز خیره یک چیز میزه که سردگاه گشت پیسه میسته خواهم. به پیسه میدیمت بخور. تا مرد چو بیا. خب مرد چم بیا. ببینیم توکل به خدا. بخیر باشید. سعی کنیم چقدر خوب اجتماعی امرا ما قصه کرد از گپایش گرفتیم یگان چیزه ولویی که گپای از یا قدر پخته است که هزار گپ از یا یک داستان است و دیگه ای که من که دستون سوال از یا برسام شاید به می اندازه من سرحال نباشم، به می اندازه استاد امت نیست. اینا خود خوش نگاه کردن. بیش از شما ما اینجا امروز کاکا جان خیلی قصه کردیم، بسیار قصه های زیبا کردن. خداوند اینا رو حفظ کنه، بزرگان برکت. دعمال خود نگاه با عزت باشید. باز مرد که شدیم باز ما میایم گپ میزنیم. معلوم میشه. این گز این میدم. صحیح. تو تاگه میخوری میدم دماله. ما که اکثر مصاب که مرد هستیم. سعی کنم مگه گپم میگم میاد در زبانت باز امور می. خدا حافظ. چی کن؟ تو تاگه میخوری دار. خوردیم عزت کردم با عزت باشید. شاید این گزارش ما هم از جمله همون گزارش هایی باشه که زیادتر خوردیم و مزه کردیم. همونطور است. ولی هدف اینجا سر و نفس ظالم نیست. هدف اینجا سر فرهنگ های متفاوت است. هر ولایت هر غذایش یک گپ داره. ما در پریان هستیم، استاد قایزاده هم هست، دوستایی که با ما آمدن و یک تعداد دوستای دیگه هم که اینجا تازه میبینیمشان بسیار عزت کردن. منتها ما مهمان کاکا سلیمان هستیم. همین قدر شیرین گپ میزنه که دم گیلاس چای صبح تیج بورام نپرتی بخوری شیرین است. مگم پیش کاکا سلیمان باشی، جای دیگه نی. بله. این حال خودت تو بینندای ما یک مانده نباشی که یک پخته خدا معرفی هم که معرفی شه. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا آمدن شما را زیاد جانی سپاس تشکر میکنم که شما به این وطنی دور افتاده خار ذلیل ما مردم بسیار رسیده و فهمیده وطن ما قاضیزاده صاحب با همراه جمله رفیقایش که به این وطن شما آمده تشریف آور شده، تشریف آوری شما را همیشه خیر مقدم میگم. خداوند شما را جان سپاس عطا کنه براتون. بسیار مانده نباشه، به عزت باشه، همیشه سرفراز باشه. بسیار خوش آمده به این وطن دور افتاده ما شما قدم عرضه کردی. بسیار مانده نباشه. بخیر و سلامت باشی، خدا کمت نکنه. یک چیز در دل ما آمد، با حضور از اینجا که رفتم یا تلفن میکنم برات میگم دیگه او را نگو. صحیح است. یا باز در گوشت میگم گپ پیش ما تو باشه. صحیح است. برو باشه. دمید سرخان اتو نانای مزه‌دار آوردین که بیخی یک رقم، یا که ما مثلا این طرف ها با هوایش خوب است که نان مزه میته، یا که کدام سر خدا؟ نه صاحب، انانات وطن ما همی چیز است. از همی بابا و اجداد ما همی کم و کلانی که داشته باشیم، قدردانی ما در مقابل مهمان ما دوست خداست، عزیز خداست. ایر خداوندم دوست داره، باز بنده های نیکش هم دوست داشته باشه. قربان سرت. از رنگ دسترخوان
از راه چقدر دستارخان مقبول است این دست بافی است. آه که دست انانات بافته شده. وطن ماسا. همینجا خود همینجا. قریه برای وطن تولید شد. یک نام خدا هر چپاتی است که اگر تو مترش کنی از نیم متر زیاد است. این امو چپاتی است که در تنور پخته میشه نه؟ تندوری است. تندوری است. بازی یک قسم چیز است که به نام رفیده میگن. آه. در روی از او میمانند بازی را در تندور بسته میکنن. قسمی که رفیدای نانبایی تو نان بسته میکنه این گرد بسته میشه. این گرد باز این امو دمو تنور که چی میکنن که بعد بچسبه سعید اونجا همون کار سخت است. بله تا که او یگان جای باز چی میشه نه خطا میخوره پس مفتده او داخل تنور مگم یک حساب داره. او اگر کدام کیفیت از تندور کمبوتی کنه از امو آتش او یا امو خمیر رسیدگی نداشته باشه کم رست باشه باز او کیفیت میکنه. اگر نباشه درست ناناوی خیمو تو به سقل امو تو میایه. حالی باز یک گپ دیگر هم میگن کاکا سلیمان میگن دینمی دور از کابل در ولایت ها یا کس هر نفر روز 6 دفعه نان میخوره. حالا ما در کابل روز یک نه آدم یک دم سه وقت شاید هم سه وقت هم صحیح نمیخوریم دو وقت. یا 10 دفعه بخو این نانش از تلخانش بخو از سنگ بدتر سورم میکنه. بخیر باشی. اینی همین گپ سر آب هواست. اینی رقمت اینی هم اینی باز اصل گپ سر اونو است. اینم شاید کدام گپ داشته باشه میخوایم بفهمم یاد بگیرم. ما جایی که میرم باز خانه که رفتم میگم اون تو رقم پخته کنم مزه کنم غذای متفاوته. حالا استاد دمی خانه که داخل میشینه خو هر کس به خود سلیقش همین مثلا گوشت پخته کردیم خو یا قرمه است یا شوربه. بله هم یک چیز متفاوتش باشه یا کت برنج یا کت یک چیز دیگه. در وطن ما و شما الحمدلله که زیبایی های وطن تنوع است. تنوع غذایی در هر شمال و جنوب و شرق و غرب افغانستان که میری هم رسم خاص خود را دارن، تنوع غذایی خاص خود را دارن، غذاهای خاص خود را دارن. دیگه اگر شما فکر کنین که در خانه کلی انواع غذا رو لیلا بتونه جور کنه خو این نمیشه. کم امتحان شوه از یگان جای دیگه یگان و یک راه داره که باز او راهش باز برات بر تنها میگوی تام باز تلفن کو برام مثلا کلی انواع غذا در خانه باشه هم غذای شمال و جنوب و شرق و غرب با زنگ بزن با یک راه خاص با زنگ بزن ما خال تلفنش کلا گفت تلفنش خب بیایم که اول دینیم یازی خو شاید جای دیگه هم خورده باشیم ان شاء الله. گپ اونو است او دیگه شیر است. اینو تو بلند کو این شیر است. شیر در کمی آب در دیگ میندازن. بعد از اون که جوش آمد این برنج زندراب است. در وطنی ما برنج نمیشه. این برنج وطنی اندراب است. به نام برنج سفید میگیم. کسی لگ میگه و کسی سفید میگه. این به می شیر برنج جور شدگی است. بازی را که پرتافتی در شیر آب جوش میاد خوب پخته میشه. بعد از آن که پخته شد از دیگ در غوریان میوردارن باز مسکر آب میکنن در بینش میندازن دیگه در مرکب میارن. اگر روغن زرد کنه باشه باز او را هم نور علا نور آب میکنن. اگر او خیر باشه. بخیر. تو امیر دمی وسط بان که یک لقمه کل مازی اینه میجه بسم الله. اینال نگفتی که کت نون چپاتی تو بته و تو لقمه کنیم تو هر کی اختیار داره. خود باش ما خی خودت ببینم چه رقم مزه میکنی. ما رقم نمی رقم یعنی ای وای یک رقم اون موجه نشود که با زیب نداره. ماشاءالله نام خدا. باش که ما بالاخره یک لقمه بگیریم. بسم الله. ما باز به ما رقم دیگه بگیریم. نه خو کاکا سلیمان ما که کوی صافی گش نماندم زوری خدا و همی می بود نان نمی بود. بسیار شیرین مزه میخی یک چیز نه بود هنوز بوره ننداختیم به خاطر که دیگه بوره را لذت آور میسو. نه مزه میتن همین حالا مزه میتن خورو هم پرتی شاید مزهش ده برابر باشه. بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر. اینم یک چیز متفاوت بوده. نمیشه گفتم میرم باید سرش گپ بزنیم. دقیقاً. گزارش ما هنوزم فکر میکنم ادامه داره. خیر. فکر میکنم که یک چیز همین
کلگی گرفته دیگه یک دام بکنیم. بله یک اول تشکر میکنیم از جناب حاج کاکا جان عزیز، سالم صاحب عزیز، دیگه دوستایی که اینجا هستن زحمت کشیدن، خداوند در مال و در زندگیشان برکت بده. و دعا میکنیم الحمدلله الذی اتمنا و سقانا و جعلنا من المسلمین و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها ان الله غفور رحیم. خوش آمدید، بسیار خوش آمدید، قدم‌های تو را ببخشید. استاد چطور است شمالک شمالک یخ از یاو؟ حالا جناب امیری صاحب عزیز ما بسیار زیباست، هرچی بگی این فضای سبز و شمال و بارانم نم قطره جلوه میایم مگم طرف ما و شما نه اون طرف. بله استاد اول بیا از امی یکان تا میگه که اینمی طبیعت یک تک عشق است، کیف کن آدم لذت ببره، او است، سبزه است، قدم بزنه. روانشناسا میگه دو پای تا بگی استرس از بین میبره، سر سبزه قدم بزن، از این قبیل گپا. اما یکی از لحاظ دین کدام چیز گفته شده همین طبیعت و چکر و تفریح اینا ایره بگو. و باز بعد از این یک چیز دیگه پرسان میکنم. اول ایره خوبه؟ امیری صاحب عزیز الله سبحانه و تعالی میفرماد سیروا فی الارض فانظروا کیف بدأ الخلق. بروید در سیر زمین خدا سیر و سیاحت کنید ببینید چگونه الله آفریده این جهان هستی را. یا سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبة المکذبین. بروید بگردید سیاحت کنید عاقبت انسان‌های دروغگو خائن ببینید چیست. خود نفس سیاحت به تفریح یکی از مواردی است که مورد پذیرش به تایید اسلام است، به تشویق میشه انسان و انسان ذاتا ضرورت داره به این قضیه، نیاز داره. همونطوری که جسم ما خسته میشه روح انسان هم خسته میشه، ضرورت به یک استراحت و به یک فضا و به یک آرامش داره. اینی بود از لحاظ دین که گفته شده. بله. و آمدن سر یک مسئله مهم. گفتم نه یکی خواهد لحاظ دینیش گفتیم و دیگه ای که میگم امی عشق است، یک تک عشق است، یک تک عشق هستی. حالا امی هر کس عشق و دیدگاه خودشو تعریف میکنه و معنا میکنه و سمت و سو میته. امی باور خودت به می عشق چی است استاد؟ حافظ شعر بسیار زیبایی داره عشق را تعریف میگه که هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. دیگه واه چی باید گفت در این مورد؟ نه یک دو کلمه وطنی بگو. وطنی بدون عشق مگر زندگی میشه؟ ممکن است؟ عشق است. عشق پدر به فرزند و فرزندان و اولاد و خانوادهش. عشق خانم به شوهر است، شوهر به خانمش. محبت و دوستی برادر به خواهر نسبت به هم دیگر، رفیق و دوست نسبت به هم دیگر. به هر حال محبت یکی از نعمت‌های بزرگ الهی است که آفریده بین انسان‌ها. و جعل بینکم مودة و رحمه. رب العالمین میگه ما در بین شما مودت و رحمت قرار دادیم، دوستی را قرار دادیم. اگر پیدا میشه کسی که از محبت و از دوستی و صفا و صمیمیت و عشق ابا ببرزه، بگه نه چیزی بدیه. یعنی که جواب و تعریف عشق است. صحیح است نه؟ ما خواهی نمکه گرفتم. او امیری صاحب نکن ما باید به جنجال نندازیم. در داغ ما یک
باز گپ نره دیگه طرف. یک نظرت در رابطه با می حفظ و نگه داشته پیاده رو پیش خانه ما، این سبززارها، مکانهای تفریحی، ما چقدر مسئولیت داریم در قبال همی حفظ و نگه داشت؟ جناب حفیظ جان عزیز و گرامی، یکی از مواردی که در دین تاکید شده، روایات متعددی داریم در این عرصه، بحث حفظ محیط زیست یا نظافت و رعایت پاکی و طهارت. قضیه اهمیتش به جایی میرسد که خداوند میگه من دوست دارم پاکیزگان را. ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. پروردگار میگه انسان‌های پاکیزه را دوست دارم. و آیت دیگری الله تبارک و تعالی میفرماید و عهدنا الی ابراهیم و اسماعیل ان طهرا بیتی للطائفین. ما تعهد گرفتیم از ابراهیم و اسماعیل که خانه ما را پاکیزه نگاه کنند. یعنی برای انسان مسلمان شایسته است که همونطوری که در نظافت و نزاکت خانه خود توجه داره، در محیط زیست و فضایی که یک مسلمان زندگی میکنه در اون باید توجه داشته باشه. هم در عبادتگاه مساجد خود، هم در تفریحگاه و پارک ها و فضای سبز. و حتی ما یک روایتی داریم که پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه نفرین خدایا، لعنت خدا بر کسانی که در یک فضای سبزی که مردم از او استفاده میکنن یا در اونجی اسباب آزار و اذیت یا چتلی را میاندازن. متاسفانه تا هنوز فرهنگ سازی نشده، در بعضی موارد کوتاهی های وجود داره. خودتان هم میبینید، شاهد هستیم که تعداد بسیاری از عزیزان اینجا به تفریح به سیاحت میآیند، ولی اونطوری که باید رعایت بشه نمیشه. متاسف. امیدوار هستم از این بابت ان شاء الله که حتما البته این مسئولیت و وجیبه اخلاقی، انسانی و دینی همه ماست. البته اقتداده که مراعات نمیکنه 100%. شما یک نکته را دقت کنید، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اماطة الاذی عن الطریق صدقه. آنچه که سبب آزار و اذیت مردم میشه از کنار راه دور کردنش صدقه محسوب میشه. حالا چتلی و کثافاتی که هر جا میندازین، خب کل اینا سبب آزار و اذیت مردم است. دور کردن از اینا یک امر لازمی و حتمی است، یعنی یک وجیبه است، یک مسئولیت است و بر هر مسلمان لازم است که باید به توجه داشته و به خصوص با این طبیعت زیبا، با این فضای زیبایی که انسان میاد خستگیش اینجا رفت، یک هفته کار پشت کار، در اخیر هفته همه میاین در اینجا استراحت میکنن. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد خوش گذشت استاد. رسیدیم به پایان. من بعداً خداحافظی خواهد کردم، اما اینجا گپ و پیام حرف کمی و کوتاهی اگر از ما بوده باشه خودت ببخشید. شما عزیز هستید برای ما، هموطنان عزیز دوستتان دارد. وظیفه بسیار مبارکی دارد، اینه که برای مردم ملت خود گزارش میدهیم، آگاهی میدهیم، سبب روشنی ذهن مردم میشوید و شما سبب میشین که تا مردم آگاه بشه. این خودش یک کار بسیار بزرگ است. بسیار زیاد تشکر. خوش گذشت. بسیار تشکر. این جمع هم که میبینین این دیگه نزدیک به شام شدن است، اما یا هنوز هم نرفتن. حال شما از کجا آمدین؟ ما از کابل آمدیم. از کابل آمدیم. شما از کجا آمدین؟ ما از کابل آمدیم. شما؟ ما از کابل آمدیم تقریبا 2 شب بود که موتورم مشکل داره، همینجا ماندیم ولی پاییدیم. از 2 بجه شب؟ بله اکثر مالی که شام اینجا سپری کردیم، صبح هم چاشتم و فعلا هم اینجا است تا چوه خلاص شد. والا یک نفر را این میکنه که میآوردم اکثر. مستری ما اینجا پیدا نشد، مستری از کابل خواستم اکثر حالا دوباره دستش بگیریم که جوش ان شاء الله بخیر پس رفت کابل میریم. او از کابل آورد اکثر آورد تا میخواستم که بریم پریان بریم، نشد دیگه نلاش شد تا بریم دیگه باز پس بعد کابل بریم که تو دیگه شب هم همیشه بودین؟ شب همیشه بودیم. حالا نه چکر شد نه تفریح شد، اکثر میده کرد. چیزی که خواست خدا باشه دیگه، یعنی دیگه نصیب بود قسمت این بود. یعنی هر جای دنیا که باشیم وقت شود ناوقت شود، دیر برسیم نرسیم، تفریح نکنیم، چکر نزنیم یا بزنیم، خلاصه گپ دایست تا کمی رضای پروردگار نباشه. حتما کدام خیری بوده؟ حتما خیر باشه. راضی هستم بر رضای پروردگار، چیزی که جناب الله ما راضی هستیم. شب خنک نخورده؟ شب کمپل داشتیم، باز ما گپاش فکر کردیم کمپل همه چیز خوراکی حتی سیرود مریض داشتیم، چون زیاد خسته شدیم، ما میخوایم دیگه بگردیم طرف کابل بگردیم، در مسیح یک کدام جایی رو پیدا کردیم
به خاطر تفریح یک نشست میکنیم جندقه. حالشان یک دوست جای هم نرفتن و بچه شب هم اینجا بودن به خاطر از اینکه بیادر موترشان جور شود. سعی کنین شکر بیایی بازینه تو یک گپ شد، ولی هرچی که بخیر باشی. بخیر باشی. خودت خوب هستی؟ خودت از کجا آمدی؟ ما از کابل آمدیم. از کابل. شما؟ ما هم از کابل. ما هم از کابل. ساعتان تیر شد. یکی از مامایم است. بچه کاکا. بچه کاکا. یا که از شویمیم است. آفرین. اینم تو وطنی بگم میشه. ما خودم از امریکا آمدیم. از واشنگتن استیت سیاتل. شک به خدا دم امریکا این رقم یک جای است؟ نه پیدا نمیشه. نمیشه به مثل وطن هیچ پیدا نمیشه. وطن بیش خاطر. بیایا از امریکا بیایا پنجشیر که لذت ببره و اکسل میده کنه موترش. حالا سعی کنه. قربانتان. خب که جور شد امشب هم باشین با سبار لذت ببرین. برین بخیر. اما شاعر که میگه گرچه نرخ رنگ بازان روز شب بالا رود از صداقت نگذریم. قیمت ما هیچ گردد از صداقت نگذریم. خدا کمت نکنه. آدم های ساده قطعا یک جای میرسن. برین که موترتان جور شود خوب خسته هم معلوم میشه که شب صحیح خواب نکردید. این سعی کنین. ما دیگه گفتم یا هنوزم در چکر بردن زدن و لذت بردن هستن. حالا آخرش هم اینه یک قضیه گپ شده بود. خدا حافظ از شما که ما مونمون خداحافظی کنم که ناوقت شده. صحیح؟ خداوند یار نگهدارتان باشه. زود بخیر. برین که باز شام نشه که حداقل یک چیز خود تفریح کنین امروز. با امان خدا. بخیر باشید. شیمه در دست پایت مانده بچه. به هر حال جالب است گپای آخر وطندارا گفتن که ما لیاف و کمپل هم آورده بودیم. فکر از این گپ هم کرده بودیم که پنجشیر هواش سرد است. ما از کلتان دعوت میکنم کسایی که البته وطن هستین. اگر در وطن هم نیستین هر وقت که آمدین پنجشیر بیایید. در این وقت سال که هواش سرد است در زمستان چی رقم است؟ جالب است. ولی امی آبش که از اینمی کوها میآید دیگه اونمو سرد میسازه و خدا کنه که این گزارش هم برای شما قابل قبول بوده باشه. انسان آری از سو خطا نیست یا خالی از سو خطا نیست. اشتباه میکنه. کمی، کاستی، کوتاهی همیشه ببخشین به بزرگواریتان. و او طرف هم داره معلوم میشه. عجب یک نمای داره از این جمع. به هر حال این بود سفر ما به چند بخش از ولایت پنجشیر که برای شما گزارش تهیه کردیم. قصه کردیم، از فرهنگش گفتیم، از مقبولیش گفتیم، از زیباییش گفتیم. خدا کنه که وظیفه خدا صحیح انجام داده باشیم. تا فردا و گزارش بعدی و یک کنج کنار دیگه. خداوند یار نگهدار همه ما شما. ما بریم دیگه بخیر که شب شد. خدا برسانیم طرف هم خانه و روز روزگار خود. خداحافظ.